Anaklon sonra میگه فمن اتقى میگه للشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه. ها یعنی کسی که تقوا یعنی اجتنب تقوا دور کند خودش، پرهیز کند، احتیاط شود از این شبهانک چیزها، استبرأ دینش چیکار کرده است؟ یعنی برا تازه کرده است. یعنی فهمیدید؟ استبرأ لدینه یعنی این آدم چیکار کرده است؟ یعنی دینش و عرضش چی میموند؟ یعنی سلامت میموند. معنای عرض چی؟ فقط همسرش ناموز گفته این همه چیز میداره. ها همش یعنی خودش مثلا نامش مثلا شخص انسان مثلا یعنی همین چیز میداره دیگه. یعنی عرضش مثلا یک کسی مثلا کذاب گفتن یعنی عرضش به وای گفته یا نمیباید. یک کسی که شما کذاب که گفتید و چی عرضش به گفته شما. یک کسی مبتدع گفتید شما چیکار کردید؟ یعنی عرضش به گفته یعنی فهمیدید؟ برای همین الکلام فی اعراض الناس لا یجوز. عرض گفته فقط یعنی این همسرش به گفته نه، تمام مثلا همین چیز شخصیتش و میرستگی چیز همش چی میشد؟ یعنی عرض میشد. فهمیدید؟ یعنی اعراض گفته همین میگوین. یعنی فهمیدید؟ یعنی یک کس کذاب گفتید، یک کس مثلا مبتدع گفتید، یک کس مثلا جاهل گفتید، یعنی عرضش برای بی دلیل گام نمیزنید این چیز. یعنی فهمیدید؟ فهمیدید یا نه فهمیدید؟ ها یک کس مثلا مجهول میگوید، یک کس مثلا میگید که ها یعنی فیه شی میگوید، عرض. برای همین یعنی آدم مثلا بسیار چی میشد؟ یعنی فکر میکند. یعنی برای این چی میگفتن؟ یعنی میگفتن که صنفان من الناس على شفا حفرة من النار. میگفتن دو خیلی آدم‌ها که لبی چقوری به استاده است میخواد ها وات چی میشد؟ یعنی میافتاد داد چی به چقوری به انا میخواد مثلا چی میافتاد؟ یعنی کی باید القضاة والمحدثون. قضاة مثلا قاضی ها برای چی؟ لانهم ماذا يحكمون في ماذا في دماء و اموال الناس. یعنی حکم وای چی بیانه؟ ها خون مال های انسان ها. یعنی ها سبحان الله امضا گذاشت ها جسد دو به تقسیم شد. هم خیلی نه یعنی یک امضاش که چی میکند؟ یعنی میگوید خلاص این کشته شد یا که چی دستش برده شد یا که سانسور کرده شد یا که ها یعنی این خطیر مسئله. یعنی اعوذ بالله رفت خطا کرد چی میشد این انده؟ ها برای همین مثلا چی میگوید رسول صلی الله علیه و سلم کسی که قاضی بین الناس شد چی میشه؟ فقط ذبح نفسه بلا بغیر سکین. اگر بین آدم ها قاضی شدی خودت بیکارت کشتی. برای همین بینید مثلا ها علماهای گذشته چی بیدن؟ یعنی قاضی میگریخت از قاضی شدن واسه برای مثلا سود شدن چی شدن مثلا پورا داده چی داده من سود بده من هم کار میگیرن. قدیما میگریختن این کار. ابو حنیفه رحمه الله چیکار کردن؟ یعنی سجن کردن. گفتن که قاضی میشه نگفت، مجبور کرد ابو جعفر نگفت، ها سجن به انداخت، ترمه کرد، آخرش ترمانده وفات کرد رحمه الله. قاضیگی قبول نکرد. ها کثیر از اهل علم مثلا چه قاضیگی چی میگریخت. یعنی حتی مثلا من تو هم چه میگن بعضی ها مثلا چیکار میکرد؟ یعنی وقتی که یعنی با چی میخوند مثلا امتیاز چی میخوند یعنی وقتی قاضیگی به چی میگن ریشش میگرفت. یعنی ریشش گرفت چی شد؟ عدالتش رفت و چه قاضی میشد. یعنی قاضیگی گریدن گفت ریشش میگرفت رحم میترسه. یعنی چی طبعا ممکن نه چیزی یعنی چی یعنی ترس. یعنی قاضی شدن کاری لازمه نیست. یعنی تو با خون آدمو بازی میکنی اینجا اندازه با مال آدمو بازی میکنی. اعوذ بالله کل خطا کارمونه چی میشه احوال تو؟ ها چی میشه تو احوال تو این حالت اند؟ هم خیلی نه. و اما محدثا چی؟ ها يحكمون او يتحدثون حول اعراض الناس. عرض آدمو بگم میزنن. اعوذ بالله اگر خطا کرد چی میشه؟ یعنی ها مشکل میشه. یعنی ظلم، تهمت، بهتان، غیبت ها مشکل میشد. یعنی برای همین یک انسان به مثلا چی آدم به یقین باید که مثلا چی سخن گوید. یعنی ها باید که پیش از گفتن باید که دو نیکه مگابت حقیقتا حق و الا مثلا چی سخن نگو مثلا یک کس حقش ممکن نه. یعنی علامه چیز یعنی نعم برای همین این چیز چی به دلالت میکند؟ یعنی این یعنی چی به دلالت که بف یعنی چی به یعنی مرتبه علمای اهل حدیث به یعنی اهل حدیث بینید بچی مثلا همین چیزه یعنی چی میدونن وای ها از من شما نقصر میدونن به همین چیز و یا چیزن جهادن. یعنی برای یک آدم به حکم برآوران چی میکنن؟ یعنی هیچ وقت سراسیمه نمیشن، شتاب نمیکنن. یعنی هم به شیخ ربیع میگوید که چیکارم؟ میگوید عبدالرحمن عبدالخالق شون دیگه نمیگه کی؟ من عبدالرحمن عبدالخالق کی
که اخوانی یعنی احیای سلطان 12 سال میگود صبر کردم 12 سال نصیحتش کردم میگود همه راحت گرد آخرش نگاستون چه گفتن یعنی رجل اخوانیون هالکون هم مفسد گفته چه کردن یعنی مبتدع گفتن یعنی عبدالرحمن عبدالخالق ابو حسن معریبی شنده گید ابو حسن معریبی ها ابو حسن معریبی یمان با یادم بدگی از معریب خودش مصری لیکن یمان به زندگی میکند یعنی هم به شیخ چند سال صبر کرد یعنی چند سال 5 سال زودتر صبر کرد علی حلبی مثلا چند سال صبر کرد شیخ چند سال صبر کرد یعنی ها سال آخرش مثلا حکمشه برابران رجل مثلا چی گفته صاحب بدعت گفته یعنی نه که مثلا یعنی چی میکند یعنی همه آدم من به نفور تمام حکمش چی وای مبتدی نه سالها فکر میکنن بدونن مثلا به دلیل گام نمیزنن علمی فهمید علم این چیز این با چی به دلال میکرد انسان برای که همین بکی یعنی دینتو عرضت مثلا خوی که دینت و عرضت یعنی ناموست خودت مثلا از کذابی از اهل بدعت دور کنی از شبهات دور شو آدم های شبهناک معامله نکن ها نکن آدم ها حقی تو با مثلا گوین که مثلا برادر یعنی کارای ناجای کار استفاده برادر حق برادر به گمان نیک حتی که گمان نیک میکنه ها ابن مسعود رضی الله تعالی عنه میگفت که یعنی میگفت که یعنی آدمی که دیدیم که مثلا چی یعنی حالت مستند اومده استفاده از لبش عرق ریخته استفاده بوی عرق کار استفاده ها هیچ جایی به گمان ها یک آدم دیدیم مست از لبش عرق ریخته استفاده بوی عرق کار استفاده برادر چه کاری کرد گمان بد نکن برادر ها گمان بد نکن و گجای تو گمان نمونه یعنی چی مورد کنیم یعنی ها چی میخوای نزد کعبه اند تو عرق خورت نبینیم یعنی چی به گمان کنم ممکنه تو به خلاص تو عرضت به چیکار کردی یعنی عرضت خودت پایمال کردی خودت شبهه به انداختی خودت پایمال کردی یعنی ممکنه یعنی هم خیلی یعنی هم به رسول صلی الله علیه و سلم از جای شبهه مو چی کرد گفت یعنی چی گفت یعنی همین بیان مؤمن بها لا يحل لمن يؤمن بالله واليوم الاخر ان يجلس على مائده فيها خمر نوشیدن بلکه مثلا همین موعده یعنی دسترخوانی که همین جنده عرق باشد همین دسترخوان بشتن ممکنه یعنی من با پپسی ریدید خیلی من عرق نمیخورم نه نشین وایبا نشین یعنی آدمی که دید توی من احوالم چی میگود حضرت دیدم نزد چینده یعنی دیگه تو چی غضب نکن وقتی که آدمو گوین که مثلا همراهی عرق دیدیم گفتم چی به غضب میکنی خودت از دادونیم بیا نمیم با ها خودت مثلا چیم شو بابا خودت هم دادونده همراه اهل بدعت مثلا معامله میکنی میری میبیای به چی میکنی مردم وقتی که حقیقت بگن دیگه مثلا غضب نکن غمگین نشو خلاص خودت لا تلومن الا نفسك دیدید هم به انسان مثلا چی اول خودت احتیاط کن دیگه راه تو این چیه ایدار نکن ها اگر مثلا تو خودت مثلا حقیقتا آدمی چیزو نگاه داری یگان کس تو چی ایدار نمیکند گمان نمیکند تو حقیقت هم خیلی یعنی نعم فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه نعم نعم وهم وقع في الشبهات فقد وقع في الحرام انا من چیز جای شبهه که انسان که افتاد و چی به افتادگی میشد یعنی حرام به افتادگی میشد یعنی